Beautiful. بیشترشون توی دوستان خونه میشه. من
چون نداره برم تو. سلام. سلام، خسته نباشی. سلامت. نون داری درست میکنی ها؟ بله. با همین بشه. Kare, خلاق پس. یک سه نشانه اینترنت. Kare. این تو کنین پاک لیره به خدا ترس به ترس بخواه میبرم این تو چرا برقم داره یه پیر مردیه هیچی توانستی که درستش بکنه شنگال درد بدبختی بخواستیم زیر چادر ترسیم بخواستیم همینجا خودش اونو زیر فرابون بکن که کن کشیم آقا چرا تون برگردیم 32 روز سه رو نیمونیم برنا تو برگردیم یا خنای تو بر الان میره پس تشریف بیاری سلام سلام مثلا سلام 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 عزیزم
بعد برعکس کن. خونه با این طوری باشه نگاه کن. همون کارو کرده خونه سیمانی ساخته روش کاجه. آره باید این کاره بود. این هم قدیمه. اینا قبلا خونه بودن ها. اینا حالا شده مال گوسفنده اینا. چی دوری می‌کنی؟ از این طرف. چیز نمیاد که میاد کم کم میاد. دارا وقتی گم میکنن از اینجا بریم. اینجا؟ آره. واسه تا بیاد. حالا وایسا تو من دیده. چوبا رو جمع می‌کنی که زمستون بسیزونه. آره مال زمستون اینه. سلام سلام. من ما کار سلام. وين كرهتي؟ سلامتی. خوشی؟ الان نیم. سلام. باش خلاص. آره که باش. طرف مواظب باش. من خونه ببینم این پیرزنه. خونه پیرزن قدیمیه. یکی میرم خونه.
نه نیست آنو ماش ما تدا اما نه خونش نیستش همیشه همینجوری باحالش میگشت اینا من رو داخل همینجوری نه که انباری ها بیا این انبارشونه اینجا هم نون درست میکنن آره داره میگم چیزا نون پزنون به این میگن چی ساج چی میگن اون بگیم تابه تابه شما هم میگین تابه نه تابه نه شما میگین چی تابه تابه آه. تابه حالا برگشتن او پایین تر به خونه یکی دیگه بدیم پایین هم مثلا داخل زمینه داره نه الان باگه داخل گوسته چی؟ اون داخل گوسته یا بیرون اینجا واسه این روستاهایی ندارن این دو دوست نخیل نه؟ چرا دارن؟ اشتراکی ندارن کسی نیست اینجا کم دارن؟ روستاندشون در بیرون آره اینم با آقاشون آره اینم با اینجا لباس و تنشون چی میشورن؟ اینجا آبش خوردن از اینجا میاد آره
آما بفرما یه بندی سلام علیکم. سلام. سلامتی خسته باش. خوشی. خسته نباش. بفرما سلام علیکم. خوبی سلام. خوشین سلام آقا. خوبی بفرما بفرمایید. بفرما شما بفرما بزرگتر بفرما. یا. نه بین ها بینم ماشاءالله ماشاءالله. بفرما همیشه میانه میگه ترا گلیه توش چیز میکوبن دیگه. نه. پس چی؟ اینو ما رو دونستیم بفرما بفرما. اوه ماشاءالله خوش تیپ موندی عجب با سن. ماشاءالله ماشاءالله. اینو منقله. شما چند سالتونه؟ یا 84 85 سال 19 خیلی هم عالی. نه یا بفرما بیا عزیزم بیا یا نگیره چه؟ اسکی تفنگ گیر نه اسکی تفنگ نه نگرفتم. هیچی دارم از چیز گرفتم. اسمتم نگوری چی درسته به گاو و اینا میرن؟ چی؟ این چوب درست کنه باشه چی؟ چوب هست که مثل کجه خب. صافش میکنه بایستا. خب بریم پایینم آره پایین. یه زهرم زهرم من همه میتونی پایین یا نه؟ میریم پایین. نه میتونی؟ آره. بیا کن عمل این پیر مرده رفت اومد بالا یه حدیجا. مرد از اون طرف اومد بالا نه نگاه مگه نه این پیاده مسئوله میزان میگه میخوای بیاره بگی میخوای بالا؟ خونه اینا؟ آره بریم چی باشه هست گل باشه این عکس چیزی بفرما سلام علیکم. سلام چی داری خوبی؟ بفرما. سلام. سلام علیکم بفرما نه بابا مسئول بیا بفرما چی ها نمیگیره بفرما سلام. سلام علیکم بفرما چی ها میگیره بفرما هم تو زمین. سلامت باشی. بفرما سلام. یه حسینی مردم. نمیشناسم خب بیرون بودی؟ نه ما نه این فکرشون نمیشناسم خودمون یه ساله یه سال است پس یه جوری بستین بهش. مثل چیز این بسنید اونا شما با گواره بسنید این همینجوری با میتابونیدش که نیفت. اینطوری تو گپ داری اما اینجوری آروم میشه. کجایی شما؟ اصفهان. اون طرف
اینا خودتون مال همه دولت بود. اگه خودتون کاری بکنید مال چهارتام جنبی مال 4 سال پیش اومده مال همه دولت. چقدر رفتن سعی گرفتن به پشتشون با خرقاته می‌بردن.
حسین میگه روستا دیگه همه میخوای بریم تلفن دیگه همش کلن دیگه همین ساعت اینجا فاضله آرشون اینجا باعث بیماری هم هستش خیلی بده کجا هستش؟ آه